ماشینی 80,000 سوار شوی، اخیری سواری تابوت را اندیشه کن. فکر کن، برای کمبغل و بیوزن همین است. برای داملا و ایشان هم اخیر سواری با خدا می رفتگی همین است. برای دنیادارا و ملداردارا تابوتی زرین نمی سازند. برای آنها تابوتی طلایی نمی سازند. برای رئیسا و میلیونیرها تابوتی زرین نمی سازند. او را هم در بالای همی دست و پاشو میبندند، دهنش میبندند به سیزا. عرستان موافق قرآن کریم گورستان عموم یا به منزله سیزای گناهگاران را موقتی تا دیلشان پرسیدن و فهمیدن رسم میکنن. مقبره 4 چیمش میزنن، میگن اینجا سیزای موقتی، فردا قیامت محشر به دیله و به نام و دفتر الله طرف فریاد میزنه. باید مسلمان باشد. حقیقی باید از خدا بترسیم، حقیقی فکر آینده کنیم. هر که باشه از خدا بترسه، بچه‌ش نمازی جنازه خون کنه، تعلیم جنازه رو نشانش بده، دخترش به حیات دعوت کنه، و این مکری زمانه و فریب نخوره. و این ملاهایی که فقط برای نفس میآوازه میکنن و اینا فریب نخوره. دین شاید دست ندیه، تقوا و ترس و پاکیزگی شاید دست ندیه، پای به طهارت عفت روزگار شاید دست ندیه. فرزندی مسلمانی بسم الله الرحمن الرحیم شه تعلیم بدیه، همو قیش کنه که در سری گورش یک بار برای حضرت اخلاص بخونه، یا در روز مردش جنازش بکنه، با دستی پاک پدرش شیشته بتانه، 4 اهل ایمان را صحبت کرده بتانه، صورتش انسان درونش حیوان نباشه. دنیا پرستاره از زمان شوروی تا الحال همه شایستر گذاروندیم، دیدیم. امروز هم دیده ایستادیم. کسی دین را ترک کرد بسیار ضرر کرد. خسیر دنیا و الاخره. دنیا را آباد کردن، والله از این جایی را پرداخته میروند. قیامت را آباد نکردن، از آنجا محروم میمانند. هم از دنیا محروم، هم از آخرت. در 2 دنیا به حسرت و ندامت میروند. دعاگو باشیم خدایا از این نصیحت ها کسی عقل داشت فهمید، کسی انسان است فهمید که اخیر کاری ما و شما همین چوب است و همین کفن و همین ماجرا رفتن به نزد کسی که ما و شما را خلق کرده است. خدا کمکی را رحمت کن، در قطاری خدا مادرای ما و شما را رحمت کن، استادای پاک من خدا رحمت کن، خدای قوم را از میانش طالب علم پیدا کن. مولا محمد خوجای ملا را خدا رحمت کن.